به اسنپ، یکی یافته های مربوط به سیمپ یا در واقع فیبرهای حرکتی، فیبرهای حسی، فیبرهای حرکتی، و قسمت سوم هم مربوط به لیت رسپانس ها، یافته های مربوط به لیت رسپانس ها. منظور از لیت رسپانس ها کدوم پاسخان؟ بارکالله، H و F. در رابطه با از اسنپ شروع میکنیم یا از فیبرهای حسی شروع میکنیم. میدونید مهمترین یافته در اسنپ یا سنسوری فایبر در رادیکولوپاتی ها اینه که اسنپ نرمال. این خیلی مهمه، به خاطر اینکه وقتی شما اسنپ رو توی مریضی که شک دارید رادیکولوپاتی، پلکسوپاتی، یه چیز دیگه است، نوروپاتیه، اسنپ خیلی کمکتون میکنه که زایه رو ببرید به سمت روت اگه اسنپ نرمال باشه. پس بنابراین این یه یافته ایه که لازم و ضروریه برای در واقع تشخیص رادیکولوپاتی، این که اسنپ ها طبیعی باشن. طبیعی بودن اسنپ میتونه علیرغم این که حتی بیمار اختلال حس واضح داشته باشه، یعنی حتی علائم منفی حسی به شکل آنستزی در تریتوری روت درگیر حتی داشته باشه، ولی اسنپش طبیعیه. چرا؟ به دلیل اینکه میدونید همونطور که تو اون شکل من نشون دادم در زایات، حالا اینجا از اون آناتومی این استفاده کلینیکی رو میکنیم که زایات پرگانگلیونیک، زایات قبل از گانگلیون، تغییری در اسنپ که در واقع اسنپ بررسی چیه؟ فیبرها، سنسوری فایبر، یعنی این سر این پریفرال پروجکشن رو ما در اسنپ بررسی میکنیم، کاری به سنترال پروجکشن نداریم. بنابراین اگه سنترال پروجکشن در هر جاش شما یه زایه داشته باشید تا خود کورتکس، هیچ اتفاقی روی اسنپ که در واقع محلش بعد از گانگلیون هست و پست گانگلیونیک هست هیچ اتفاقی نمیفته و اسنپتون کاملا طبیعی، علیرغم اینکه مریض اختلال حس واضح داره، یعنی حس نداره اما اسنپش طبیعیه. که بعضی وقتا من بعضی رزیدنت ها رو میبینم تعجب میکنن، این چی شد آقای دکتر، این که حس نداره، بعد چطور حس میکنه، بعد چطور اسنپش به دست میاد؟ برای اینکه زایه بلا فاصله بایستی نتیجه گیری کرد که پس پرگانگلیونیکه، بلا فاصله تو ذهنتون بیاد که پس این زایه پرگانگلیونیکه، که علیرغم این که مریض اختلال حس تو معاینه واضحاً داره اما اسنپش به دست میاد. به خاطر همین ما دو تا اصطلاح داریم تو اسنپ، یکی این که میگیم زایه پرگانگلیونیکه و یکی این که میگیم زایه چیه؟ پست گانگلیونیک. پس زایه پست گانگلیونیک هست که میتونه اسنپ شما رو مختل کنه، حالا یا آمپلیتودش رو کم میکنه یا چی کاملا از بین میبره یا انسیویش رو کاهش میده، که تو اینجور موارد اگه زایه پارشیل باشه، زایه مثلا کامل نباشه، یا دامنه رو کم میکنه یا انسیوی رو کاهش میده. که اینجور موارد رو حتما آدم بایستی با طرف مقابل، یعنی با طرف سالم مقایسه بکنه تا بهتر متوجه این تمایز دو طرف از همدیگه، نرمال اب نرمال بشه و بتونه قضاوت صحیحی بکنه، بگه آیا این اسنپ بالاخره درگیر هست یا نیست. این هست و نیستش رو بایستی با سمت مقابل، سمت نرمال مقایسه کنید تا بتونید قضاوت درستی کنید در مواردی که اسنپ به دست میاد. حالا اگه به دست نیاد اصلا که دیگه نیازی به مقایسه وجود نداره. مسئله بعدی که در رابطه با اسنپ هست اینه که بعضی از بعضی از روت ها اصلا قابل ثبت شدن نیستن. شما الان اگر تو همین جدولی که کنار این شکل من گذاشتم، این در واقع اسنپ، محل ثبت اسنپ هر کدوم از روت ها رو برای شما نوشته. یعنی مثلا شما اگر شک به درگیری ریشه 3-6 دارید، گفته اسنپ هایی که مربوط به این ریشه میشن چیا هستن؟ لترال آنتبریکیال، دیگه چی؟ مدیان ریکوردینگ تامب، عصب مدیانی که توی این انگشت ثبت بکنید، و چی؟ مدیان و رادیال ریکورد، توی رادیال ریکوردینگ دورسوم آف ده هند هم گفته، رادیال، اسنپ رادیال هم که میگه مربوط به ریشه 3-6 درسته. و بالاخره چی؟
مدین ریکوردینگ ایندکس، یعنی این دو تا انگشت به خصوص خیلی مهمن، به اضافه چی؟ لترال آنتبریکیال که اینا مخصوص ریشه C6 هست. یعنی تو هر کدوم از این تریتوری ها شما حس یا اسنپتون به دست نیاد، بایستی فوری فکر کنید توی ریشه C6 یا مسیر C6 که میاد به تنه فوقانی بایستی یه اتفاقی افتاده باشه. مثلا در درگیری تنه فوقانی این دوتا سالمن، ولی لترال آنتبریکیال چی؟ از بین میره. حتی بعضی وقتا این اتفاق میفته، نه همیشه. مسئله بعدی در رابطه با اسنپ اینه که داشتم اینو میگفتم که بعضی از روت ها ممکنه اسنپشون چی اصلا به دست نیاد. مثلا تو اندام فوقانی ریشه C5 هیچ نوع جایگاهی یا هیچ جایی برای ثبتش وجود نداره. همطور که میبینید تو این جدول اسمی اساسا از ریشه C5 برده نشده. غیر از این مسئله تو بعضی از روت ها قضاوت راجع به اسنپشون خیلی سخته. مثل چی؟ مثل ریشه C8T1 و ثبت قسمت مدیال آنتبریکیال. تو خیلی از افراد کلا هم لترال هم مدیال آنتبریکیال ثبت اسنپشون یه خورده مشکله. نیاز به یه ارت فوق العاده و یه دستگاه خیلی خوب داره که بتونید اینا رو ثبت کنید و حوصله زیاد. متوجهین؟ بنابراین تو خیلی از افراد نرمال شما ممکنه این اسنپ مدیال آنتبریکیال که در واقع برای بررسی ریشه C8T1 ارزش داره، به خصوص ریشه T1 ممکنه به دستتون نیاد تو یک فرد نرمال. بنابراین فوری قضاوت نکنید که خب پس زایه پس بعد از پلکسوس باشه و بگید زایه ریشه نیست. اینجور موارد باید با طرف مقابل مقایسه کرد. همیشه باید مقایسه رو داشت تا این نتیجه گیری رو کرد. تو بعضی از ریشه ها هم با اینکه تعریف شده که مثلا فرض کنید در رابطه با ریشه L5 در اندام تحتانی، برای بررسی ریشه L5 اسنپ ریشه L5 همونطور که ملاحظه میکنید عصب سوپرفیشیال پرونال رو بایستی ثبت کرد. ولی این تنها این یکی از استثناءهاست در رابطه با ثبت اسنپ که در بررسی ریشه L5 و ثبت اصطلاح اسنپ عصب سوپرفیشیال پرونال ممکنه در یک زاویه ریشه‌ای هم از بین بره. تنها اسنپی هست که ممکنه در بررسی در یک زاویه رادیکولار، با اینکه ما میگیم جمله کلی اینه که اسنپ هیچ وقت در رادیکولوپاتی از بین نمیره، اما همینجا استثناش رو میگیم. استثناش هم ریشه L5 که گاهی اوقات در همه بیمارا، ولی گاهی اوقات ممکنه از بین رفته باشه. چرا این حالت دیده میشه؟ این حالت قطعا در مقایسه با سمت سالم، یعنی سمت سالم به دست میاد، این ور به دست نمیاد. میگن احتمالاً توجیه الکتروفیزیولوژیکی که میکنن میگن به خاطری که احتمالاً در واقع دورسال روت گنگلیون ریشه L5 در درون نخاع واقع شده و اون دیسکی که داره به روت فشار میاره همزمان دورسال روت گنگلیون را هم درگیر کرده. چون توی اون فیزیولوژی پرگنگلیونیک، زایات پرگنگلیونیک و پست گنگلیونیک، یه حالت دیگه ای که داریم اینه که خود گنگلیون درگیر باشه. چون بعضی از پاتولوژی ها هستن که هم روت رو میگیرن، یعنی سنترال پروجکشن فیبرهای حسی رو میگیرن، به علاوه چی؟ دورسال روت گنگلیون. و چون دورسال روت گنگلیون به همراه روت درگیر میشه، شما چی میبینید تو الکتروفیزیولوژی از نظر اسنپ؟ اختلال میبینیم. یعنی یا دامنه اسنپتون کم میشه یا از بین میره بر اساس شدت زایه. این حالت به خصوص توی بعضی از نورونوپاتی ها، اینا رو بهشون میگیم نورونوپاتی ها، درگیری های دورسال روت گنگلیون. نورونوپاتی ها مثل سندروم معروف شوگرن این کارو میکنه.
میتونه اسنپ رو از بین ببره به دلیل که دورسال روت گنگلیون به همراه روت، با اینکه روت درگیره اما چون دورسال روت گنگلیون رو هم درگیر میکنه میزنه، یا توی پارانوپلاستیک نورونوپاتی ها که باز روت به همراه دورسال روت گنگلیون درگیر میشه با هم که میتونن روی اسنپ اثر بذارن. این چیزی رو من فراموش نکردم از گفتنش. نه ظاهرا همه رو گفتیم. و اما قسمت دوم یافته های NCV گفتیم یافته های NCV و یافته های EMG در الکتروفیزیولوژی رادیکولوپاتی ها. قسمت دوم یافته های NCV یافته های چیه؟ موتور NCV. و حالا راجع به یافته های حسی صحبت می‌کردیم و اسنپ. از این به بعد می‌خوایم راجع به فیبرهای حرکتی و سیمپ و NCV حرکتی صحبت کنیم. که اینجا تو این زمینه البته این بحث مربوط به فیبرهای حرکتی یه خورده اینی پرده‌ای که دیدین پیچیده بود، یه خورده پیچیده تره با یه پیچیده تره نسبت به اسنپ خیلی راحت تر. حالا ببینیم یافته های موتور چی هست. اولا در رابطه با فیبرهای حرکتی یا فیبرهای موتور، همونطور که میدونید پروسه والریان دیجنریشن تو این فیبرها گفته میشه که حداقل 2 هفته به طول میکشه تا خودش رو نشون بده. این والریان دیجنریشن بعد از 2 هفته به چه شکلی خودشو در فیبرهای حرکتی نشون میده؟ البته در خود فیبر که نشون نمیده، منظور در عضلاتی که میرن، در عضلات به چه شکلی خودشو نشون میده؟ شکل فیبریلیشن، شکل اسپونتینیوس اکتیویتی، فیبریلیشن و پوزیتیو شارپ ویو. این تقریبا اولین علامت والریان دیجنریشن در یک پروسه دنروتیوه. یعنی اسپونتینیوس اکتیویتی ها در پایان هفته دوم هستن که معمولا شروع میشن، که البته تو این زمینه میدونید گفته میشه هرچه عضله‌ای به روتی که درگیر هست نزدیکتر باشه زودتر ممکنه توش شروع بشه. ولی دیگه حداقل 10 روز رو شما روش حساب کنید، یعنی حداقل 10 روز طول میکشه حتی تو اون عضلات پروکسیمال شما بتونید اسپونتینیوس اکتیویتی ببینید. بر صورت بعد از هفته دوم هست که یواش یواش سایر تغییرات این قسمت مثل تغییراتی که در رابطه با موتور یونیت اکشن پتانسیال هست میبینیم. یعنی بعد از این که پروسه دنرواتیو، چون پروسه اسپونتینیوس اکتیویتی معمولا در انتهای هفته سوم کامل میشه و بعد از اون دیگه تغییرات همه در MUAP، در موتور یونیت اکشن پتانسیال، که این تغییرات میدونید به شکل افزایش دامنه و افزایش چی؟ فاز یا پلیفازیسم MUAP. بسات هرچی عضله‌ای دورتر باشه از روت درگیر، این تغییرات درش دیرتر اتفاق میفته. قانون کلی هرچی عضله‌ای نزدیکتر. مثلا اگه بخوام یه مثال بزنیم در رابطه با ریشه L5، تغییراتی رو که آدم در عضله مثلا تنسور فاشیالاتا میبینه خیلی زودتر از عضله تیبیالیس آنتریور. و در موقعی که رنرویشن اتفاق میفته این پروسه برعکس میشه، اون عضلاتی که نزدیکترن زودتر رنروه میشن. به خاطر همین هم هست که در رادیکولوپاتی ها اولین عضلاتی که رنروه میشن عضلات چی هن؟ پاراسپاینال هن. بنابراین در رادیکولوپاتی ها وقتی که مزمن میشن به دلیل رنرویشن سریع عضلات پاراسپاینال شما ممکنه در EMG/NCV چیزی نبینید و بگید پاراسپاینالش نرمال. این دلیل در واقع نرمال شدن EMG در عضلات پاراسپاینال در رادیکولوپاتی هاست. این مریض رادیکولوپاتی داره اما پاراسپاینالش درگیر نیست.
خب حالا اینجا ممکنه یه سوالی برای شما پیش بیاد و اونم اینه که خب ما میگیم پروسه دنرویشن یا والریان دیجنریشن در واقع از هفته دومه که شروع میشه، یعنی تغییرات EMG رو ما از هفته دومه به شکل اسپانتینیوس اکتیویتی اول میبینیم، حتی بدون اینکه تغییری در شکل MUAP ببینیم. سوال ممکنه برای شما پیش بیاد که آیا میشه قبل از این زمان یک رادیکولوپاتی رو تشخیص داد؟ قبل از 2 هفته. حالا بعداً تکلیف ریت لاسانس ها رو برات مشخص میکنم. اجازه بده. فقط همین از طریق منظورم بررسی الکترومیوگرافیکه. بررسی الکترومیوگرافیک. حالا راجع به کرایتریای رادیکولوپاتی که صحبت میکنم میگم که مهمترین کرایتریا بررسی چیه؟ الکترومیوگرافی. الکترومیوگرافی خیلی مهمه. آیا ممکنه قبل از 2 هفته؟ واقعیتش اینه که تو تمام کتاب ها من نگاه کردم، تقریبا 90% رفرانس های مهم EMG رو نگاه کردم، نمیگم همشون رو نگاه کردم، اما 90% رفرانس های مهم EMG یا حتی کتاب هایی که میدونید در رابطه با نوروپاتی ها و میوپاتی ها هم نوشته میشه، معمولا یه چپتری در رابطه با EMG NCV می نویسند و یه توضیحاتی راجع به ارزش EMG NCV در تشخیص میوپاتی و نوروپاتی دارن این کتاب ها. من همه اینا رو نگاه کردم، همه متفق القولن که نه، قبل از 2 هفته رادیکولوپاتی رو نمیشه تشخیص داد. این از قول کتاب ها. اما با اجازه شماها و با کمال احترام به همه نویسنده ها، به همه اونایی که به قول معروف موشون رو توی الکتروفیزیولوژی سفید کردن، و با کمال تواضع بنده عرض میکنم نه، میشه، کار نشد نداره و حاضرم اینو عملاً برای هر کسی که شک داره به حرف من عملاً بهش ثابت کنم. البته ممکنه این سوال براتون پیش بیاد که خب لابد از روی علائم مریض، از روی معاینه مریض، از روی چه میدونم تجربه بگی فلان کدوم ریشه. نه، من حاضرم شما یه مریضی رو بدون اینکه معاینش رو بگی، بدون اینکه شرح حالش رو بگی، بدون اینکه من دست بهش زده باشم، فقط از طریق EMG بگم کدوم ریشش درگیره، از طریق الکترومیوگرافی به شما بگم حتی در 24 ساعت اول، من مدعی هم حتی در 24 ساعت اول میتونم این تشخیص رو بدم برای شما که مریض رادیکولوپاتی داره یا نه. ولی ادعا هم نمی کنم همه مریضا رو میتونم، ولی اغلب مریضها رو حالا آمار خودم نگرفتم، ولی چون واقعا دیدم این مریضها رو و تجربهشون رو کسب کردم، میتونم بگم حداقل 90-95% رو با فقط نیدل میتونم همون روز اول هم حتی من به شما بگم که کدوم ریشش درگیره. البته این مسئله رو دال بر خودستایی نکنید. حالا چطور این مسئله میشه؟ چطوری همچی اتفاقی میفته؟ باز ممکنه تو ذهن بعضیا پیش بیاد که خب لابد از روی پترن اینترفرانس قضاوت میکنه. این چیزی که آقای دکتر حسنزاده همیشه به من میگه لابد اینترفرانس پترنشو نگاه میکنه. در صورتی که پترن اینترفرانس تو اغلب مریضایی که درد دارن، اغلب نه تقریبا همه مریضایی که درد دارن، خود به خود کاهش پیدا کرده است، چون مریض همکاری نمیکنه برای زور زدن. پترن اینترفرانس تو اغلب مریضایی که رادیکولوپاتی دارن اصلا تو هیچ عضله‌ایشون درست همکاری نمیکنن که زور بزنن. یعنی شما نگاه کنید می‌بینی اغلب عضلات پترن اینترفرانس به دلیل اینکه مریض همکاری نمیکنه، زور نمیزنه، چون زور که میزنه درد پیدا میکنه. حالا چطوریه این اتفاق؟ چجوری من تشخیص میدم؟ من خودم اسمشو میذارم تجربه، چون هنوز نتونستم اینو به شکلی یک چی میگن، به شکلی یک توجیه علمی به شماها بگم توجیه علمیش چیه. اما به دلیل اینکه پترن‌های نرمال عضلات رو زیاد دیدم، وقتی که پترن ابنرمال یک عضله رو در یک رادیکولوپاتی، حتی ارلی رادیکولوپاتی میبینم، بلافاصله متوجه میشم که این پترن نرمالی نیست. حتی این بحث رو من اونجا هم
با این پروفسوری که اونجا کار میکردم داشتم. اونم دقیقا همین حرف دکتر حسن زاده رو به من زد. گفت رابط از روی اینترفرانس پتر قضاوت می‌کنی. گفتم نه. گفتم اون مریضا که هیچ کدومشون زور نمیزنن، شما پتر اینترفرانس خیلی ریش نمیتونی حساب بکنی. گفت پس چجوری؟ گفتم یه چیزی هست که فقط خودم متوجه میشم، نمیتونم خیلی تو، و شما هم میتونید این تجربه رو کسب بکنید. شما رو میگم، به اون نگفتم چیزی. شما هم میتونید این تجربه رو واقعا کسب بکنید، ولی با دیدن. بعد دید پترنای نرمال و اب نرمال رو تا یواش یواش این تجربه تو ذهنتون بیاد. که تو این تجربه به نظر خود من صدای عضله خیلی مهمه. صدای عضله مثل یه آدمی میمونه که در حالت عادی داره حرف میزنه و یه آدمی که گلوشو گرفتی و میگی حرف بزن، صداشون فهم فرق میکنه دیگه. اون رادیکولوپاتیه اون حکم اون آدمی رو داره که گلوشو دارن فشار میدن. هی شما بگو صداش بابا صدای خودشه، من میگم درسته صدای خودشه، اما یه چیزی داره بهش فشار میاره. مسئله بعدی در رابطه با درگیری فیبرهای حرکتی و رادیکولوپاتی ها اینه که سوال پیش میاد که آیا همیشه درگیری روت باعث والریان دیجنریشن میشه که شما بتونید توی EMG-NCV به صورت اسپونتینیوس اکتیویتی یا تغییرات شکل MUAP اونو ببینید و تشخیص بدید؟ سواله. جوابش خب چه موقع نداریم؟ مثلا بیاد بره وقتی میلیزان باشه، وقتی زایه دیمایلینیتیو باشه، چون در کمپرشن ها بعضی وقتا ممکنه فقط این کمپرشن در حدی باشه که میلین رو درگیر بکنه و اینو میبینید، این حالت رو میبینید بعدها که میبینید در بعضی از رادیکولوپاتی ها نه اسپونتینیوس اکتیویتی داریم نه تغییرات MUAP. چرا؟ به دلیل اینکه فقط میلین رو گرفته. مثل گیلنباره‌ای که میگیم فقط میلین رو گرفته باشه، شما دیگه اسپونتینیوس اکتیویتی نمیبینید. اینجا هم نمیبینید. تغییرات موتور یونیت اکشن پتانسیل چون پروسه اکسونال یا والریان دیجنریشن اتفاق نیفتاده، MUAP تون هم نرماله. تنها چیزی که میبینید تو اینجور موارد چیه؟ دوباره باز گفت F. او یکی رفیقت کاهش پترن اینترفرانس. داریم راجع به EMG صحبت می‌کنیم. بذار حالا وارد NCV اونا هم میشیم. کاهش پترن اینترفرانس پتر توی زایه دیمایلینیتیو کاهش پیدا میکنه، ولی هیچ گونه تغییری شما در پارامترهای EMG یعنی نه اسپونتینیوس اکتیویتی میبینی نه تغییرات MUAP. مسئله بعدی تو این قسمت مسئله سیمپ. تو جدولم اگه نگاه بکنید مسئله سیمپ و NCV موتور هست، موتور NCV که میبینید زیر یک هفته این دو تا پارامتر نرمالن، اما بعد از هفته اول تا 3 ماه همطور که ملاحظه میکنید کاهش درشون دیده میشه. یعنی هم سیمپمون افت پیدا میکنه، هم NCV ممکنه کاهش پیدا کنه به دلیل باز پروسه والریان دیجنریشن که اتفاق میفته در عضله. و اما مسئله بعدی در NCV که چند بار ذکر کردید شماها در رادیکولوپاتی ها، مسئله لیت رسپانس ها هستن، پاسخ H و F، پاسخ های تأخیری H و F. در رابطه با ارزش این دوتا قطعا ارزش H خیلی بالاتره، با اینکه خیلی بهش کم لطفی میکنیم و معمولا نمیگیریم، ولی ارزش تشخیصی H خیلی بالاتره. میدونید H
در واقع معادل الکتریکی چیه؟ رفلکس آشیله. معادل الکتریکی رفلکس آشیل، یعنی مریض که رفلکس آشیل نداره اچش هم معمولا به دست نمیاد، یا مریض که اچش به دست نمیاد معمولا حالا حداقلش اینه که هایپورفلکسی داره توی رفلکس آشیل. ولی رفلکس آش رفلکس اچ میگم آش رفلکس اچ ارزش خیلی خیلی بالایی در تشخیص رادیکولوپاتی چی داره؟ اسوان داره. یعنی در رادیکولوپاتی اسوان یکی از اولین علائمی که شما در الکتروفیزیولوژی، اولین علامت، حتی قبل از اینکه هیچ علامتی در EMG NCV ببینید، یکی از اولین علائمی که میبینید در رادیکولوپاتی اسوان درگیری موج اچه که حالا این درگیری یا به شکل افزایش لیتنسیش طولانی میشه نسبت به سمت مقابل که باز تو این جور موارد قانون 2 میلی سکند رو مد نظرتون باشه نسبت به سمت سالم 2 میلی سکند بیشتر شده لیتنسیش، یا اینکه دامنش افت پیدا کرده که اون قانون 50% میگن دو طرف بیش از 50% کاهش دامنه ارزش داره، این اون چیزی که توی اسنپ میگیم. پس یا دامنش کم میشه یا لیتنسیش زیاد میشه یا اصلا کاملا از بین میره، یعنی شما اصلا به دست نمیارید، ولی همیشه بایستی با سمت مقابل چک بکنید ببینید آیا سمت مقابل اچش به دست میاد یا نمیاد، بر اساس اون قضاوت کنید. و اما در مورد F و ارزش اون در رادیکولوپاتی ها اگه کتاب ها رو نگاه کنید قلم فرسایی زیاد شده و بحث F زیاد کردن، اما از من به شما نصیحت که راجع به F زیاد حساب نکنید. F واقعا ارزشی در تشخیص، ارزش چندانی در تشخیص رادیکولوپاتی ها نداره. حالا هر کتابی و هر کسی میخواد هر حرفی زده باشه. خواستم یه چیز دیگه بگم چون داره صدام ضبط میشه نمیگم با احترام به همشون، هر چی هم گفته باشه و هر چقدر هم قلم فرسایی کرده باشه، چون تئوریه و عملاً چون من از نزدیک دیدمشون یه عده‌ایشون رو حداقل و باشون بحث کردم و اونا هم همه قلباً با حرف من را چیزن، اما نمیتونن اون چیزایی رو که نوشتن نقض بکنن. بر صورت F ارزش چندانی در تشخیص رادیکولوپاتی ها نداره. اولا که این ارزش نداشتنش به دلایلیه. یک، خود H اولا در اندام فوقانی و تحتانی فقط برای بررسی چند تا ریشه است، یعنی محدودیت عملکرد داره. مثلا تو اندام فوقانی از گفتم H یا F؟ H منظورم F. بر صورت این اشتباه رو بعضی وقتا ممکنه تو کلامم ببینید که یه H رو بگم F ولی شما مشخصه متوجه میشید. بر صورت F محدودیت داره، یعنی اینکه F تو اندام فوقانی فقط برای بررسی ریشه 381 ارزش داره، بیشتر از اون ارزشی نداره. این بقیه ریشه ها رو نمیتونید شما با F بررسی بکنید. یک، تو اندام تحتانی هم فقط ریشه L5 و S1، بقیه ریشه ها رو دیگه نمیتونید بررسی. این یک محدودیت خود در واقع موج F که توی کتاب هم نوشته، همه جا هم میگن. منتها یه مسئله دیگه که خیلی مهمتر از اینه و ارزش F رو رد میکنه در تشخیص رادیکولوپاتی، مسئله اینه که هر عضله همونطور که میدونید حداقل از 2 ریشه عصب دهی میشه. بنابراین در مسئله F شما اگر یه ریشه یک عضله درگیر باشه، اون ریشه‌ای که سالمه چون کاندکشنش نرماله، بنابراین مینیمال F لیتنسی رو برای شما نرمال میکنه و همین مسئله باعث میشه که به این اشتباه بیفتید که خب پس Fش نرماله پس رادیکولوپاتی نیست. به خاطر همینه که میگم راجع به F حسابی باز نکنید و بی خودی وقتتون رو در رادیکولوپاتی ها، دارم میگم در رادیکولوپاتی، نمیگم F چیز بی ارزشی ها. شما که هستین با من دیدین بعضی وقتا من گیر میدم به F تو بعضی از موارد، متوجهین؟ به خصوص تو مواردی که به دیمایلینیشن شک دارم
ولی در رادیکولوپاتی بی خودی گیر ندید به F هیچ کمکی به شما نخواهد کرد، برخلاف H که H ارزش بسیار بسیار زیادی در درگیری ریشه S1 داره. و اما قسمت دوم الکتروفیزیولوژیک فایندینگ در EMG-NCV داشتیم راجع به این مسئله صحبت میکردیم. یافته‌های حسی رو گفتیم، اسنپ رو گفتیم، سیمپ هم گفتیم و حرکتی. حالا میایم راجع به یافته‌های قسمت دوم که تغییرات چیه؟ EMG، تغییرات الکترومیوگرافی و تغییراتی که در عضلات اتفاق میفته. تغییرات عضلات همونطور که میدونید مهمترین در واقع کرایتریای این پاسخ اون سواله What is the criteria for root involvement؟ کرایتریای تشخیصی برای اینکه بگیم یه روت درگیره، یک مهمترین کرایتریا درگیری عضلات. یعنی شما تشخیص درگیری روتتون عمدتاً با دیدن یافته‌های EMG در میوتوم‌های مورد نظر یا درگیره. و کاری که شما تو این قسمت میکنید با بررسی عضلات مختلف و بعد نتیجه گیری که روت مشترک این عضلات کدوم روت بود، میتونید به این نتیجه گیری برسید یا به این تشخیص برسید که کدوم روت درگیره. پس مهمترین کرایتریا در روت اینوالومنت، آی دکتر حسن زاده شما که چرت میزنی، چیه؟ درگیری عضلات. شما با درگیری عضلات و بررسی عضلات میتونیم متوجه بشی که کدوم روت درگیره. که بر صورت برای اینکه بگیم یه روت مشترک در عضلات درگیره یا مشخص کردن این که چه روتی درگیره، باز کرایتریا گفته شده. کرایتریایی که تو این قسمت در رابطه با EMG میگن که حداقل دو عضله متفاوت با دو عصب متفاوت درگیر باشن. مثلا برای اینکه بگیم ریشه 3-6 درگیره، شما هم مثلا باید از عضله بایسپستون درگیر باشه که از چه عصبی عصب گیری میکنه؟ چه عصبی؟ موسکولوکوتنوس. و مثلا عضله براکیو رادیالیس که از چه عصبی عصب گیری میکنه؟ از عصب رادیال. اگر شما در هر دو این عضلات تغییرات دنرویشن دیدید، اون موقع میاد این نتیجه گیری میکنید پس احتمالا روت 3-6 درگیر. پس دو عضله متفاوت با دو عصب متفاوت. که البته تو این قسمت یه سری کامنت های همیشه میدن تو کتاب که مثلا میگن در رابطه با ریشه 37 به این راحتی نیست، گاهی اوقات پیدا کردنش توی عضلات متفاوت با دو عصب متفاوت سخته و فقط تو تریتوری رادیال میبینید عضلات ریشه 37 درگیرن. این هم مد نظرتون باشه. و اما مسئله بعدی عضلات پارا اسپایناله. حالا داریم راجع به درگیری عضلات میگیم و رادیکولوپاتی، بحث عضلات پارا اسپاینال رو هم حتما بایستی بکنیم. در رادیکولوپاتی ها اگر عضلات پارا اسپاینال درگیر باشن که تاییدیه بر درگیری روت، یعنی درگیری روتی رو که شما در بررسی عضلات مثلا اندام پیدا کردین، درگیری عضلات پارا اسپاینال تاییدش میکنه، یه مهر تایید میزنه روش. اما مسئله ای که هست اینی که گاهی اوقات ممکنه این عضلات نرمال باشن، به خصوص توی رادیکولوپاتی هایی که یه خورده طول کشیده باشن، یه چند ماهی ازشون گذشته باشه، که دلیلش هم بهتون گفتم. به دلیل چیه؟ به دلیلی که ارلی رینرویشن در از اولین عضله است، هم از اولین عضله‌ای که دنروه میشه، هم اولین عضله‌ای که رنروه میشه. و چون رنرویشن در این عضله خیلی زود اتفاق میفته، ممکنه شما در بررسی یه بیمار مبتلا به رادیکولوپاتی بعد از 2-3 ماه ببینید که عضلات پارا اسپاینالش نرمالن.
مسئله بعدی که در رابطه با درگیری عضلات پاراسپاینال هست اینه که بدونید که درگیر بودن عضلات پاراسپاینال اگرچه به تشخیص شما کمک میکنه، اما گفتم نرمال بودنشون یک، رد نمیکنه رادیکولوپاتی رو. دوم اینکه درگیر بودنشون به نفع درگیری روت خاصی نیست، به نفع درگیری یک روت خاص نیست. چرا؟ چون تو عضلات پاراسپاینال اوورلپ بین روت ها خیلی زیاده، یعنی شما تو هر لولی نگاه بکنید حداقل سه روت به اون نقطه عصب دهی میکنن. بنابراین روی درگیری پاراسپاینال مثلا در لول 37 نمیشه گفت پس حتما ریشه 37 درگیره، ممکنه 36 درگیر باشه، ممکنه 38 درگیر باشه. متوجه این؟ قطعا نداریم. تو پلکسوپاتی چرا نداریم؟ اصلا بحث ما همش همینه. چرا میگیم مهمترین پارامتر بررسی EMG عضلات پاراسپاینال؟ البته الان میرسیم تو این قسمت که چجور افتراق بدیم. حالا بذار این بحثو برای اینکه خارج نشیم و روال کلام از دستمون خارج نشه بذاریم جلوتر، من این سوال شما رو جواب میدم. ولی نه، همینجا سربسته بود میگم که نه، عضلات پاراسپاینال در پلکسوپاتی نباید درگیر باشه. خب من اینجا راجع به تقریبا EMG-NCV صحبت کردم، اما یه سری مسائل کلینیکال و الکتروفیزیولوژیک هست در رادیکولوپاتی ها که اینا رو بایستی بدونید. برای تشخیص توی رادیکولوپاتی ها خیلی به شما کمک میکنه. این مسائل یا من یکی یکی میگم. یکی از این مسائل که الان هم صحبتش شد، افتراق زایعه روت از چیه؟ از پلکسوس. یعنی در واقع ما اینجا تو این اسلاید میخوایم جواب این سه تا سوال رو پیدا بکنیم. تفاوت بین یافته های الکتروفیزیولوژی در رادیکولوپاتی از پلکسوپاتی چیه؟ آی دکتر شما عزیزی دیگه، عزیز آی دکتر عزیزی بگونم چه تفاوتی دارن یک رادیکولوپاتی از یک پلکسوپاتی در EMG-NCV؟ تو NCS اینا تو زایات روت معمولا اسنپشون نرماله، این یکی از مهمترین تفاوت هاست دیگه. یعنی تعریفش بر مبنای همین دوتاست، یک نرمال بودن اسنپ در رادیکولوپاتی و ابنرمال بودنش در پلکسوپاتی. دوم درگیری عضلات پاراسپاینال. چرا؟ به دلیل اینکه اگه یادتون باشه تو شکل و آناتومی ما گفتیم عضلات پاراسپاینال از دورسال ریموس قبل از اینکه اصلا بخواد اصلا به سمت پلکسوس نمیاد، هم قبل از تشکیل، همین که اصلا به این سمت نمیاد، این شاخه به خلف میره، مستقیما میره به عضلات، از پلکسوس عبور نمیکنه. درسته؟ پس اگر اسنپ نرمال باشه به نفع رادیکولوپاتی، اگر اب نرمال باشه به نفع پلکسوپاتی. البته در رابطه با درگیری اسنپ یه گذری اینجا من یه پرانتز باز کنید که گاهی اوقات ممکنه در زایات پلکسوس هم اسنپ ها نرمال باشن. چه موقع؟ شما به من بگید. میگم اینا رو یادداشت کردم که چیزی رو از قلم نندازم. چه موقع؟ زایات پلکسوس، زایه پلکسوسه، اما اسنپ رو که میگیری میبینی نرماله. من میگم نیست، من میگم پلکسوسه، من میگم نره، دوباره باز میگه بدوش. عجب. ها؟ نه، به دلیل خیلی ساده این حالت میبینیم ها، و حتی تو اتاق EMG هم، حالا نمیدونم کدومتون اونجا بودین، من نشونش دادم، یادش دادم، بهش گفتم چرا اینجا زایه دیمایلینیتیوه با اینکه پلکسوس درگیره، چون همون موقع به من معترض شد پس چرا چیز درگیر نیست؟ اگه اسنپش نرماله چرا میگی پلکسوسه؟ گفت دلیلشو بهش گفتم. یادم نیست کدومتون بودین، فکر کنم این دکتر بابایی بود.
نه، نظر دمیلیزان باشه اکسون زایه اگه دیمال نیتیو باشه در پلکسوس هم اسنپتون نرمال، اصلا قانون کلیه در زایه دیمال نیتیو چه پریفرال. شما ممکنه حتی زایه دیمال نیتیو در پریفرال نرو هم داشته باشید، مثلا تو گیلنباره چرا اسنپ نرماله؟